روز جهانی به این واسطه هم برای این منظور هست که مردم دنیا آگاه باشند در این خصوص حق و حقوق خودشون رو و حقوق بشر رو بدونند و حالا حقوق بشر هم در جهت تکمیل خودش و در جهت تکامل خودش جلو میره و اینکه بتونه همه این موارد رو در خودش بگنجونه به طوری که حافظ کرامت انسانی قرار بگیره و بتونه کرامت و ارزش انسانی رو حفظ بکنه. حقوق بشر از ضروری ترین نیازهای انسان می باشد که در تمام طول تاریخ پایمال شده است. هر انسانی باید به حقوق مسلم خود آگاه باشد تا بتواند در مقابل آنها که حقوق اولیه و ابتداییش را به علت قدرت طلبی، انحصار طلبی و امیال و افکار پلید خود نقض می کنند بایستد و اجازه این سوء استفاده را به آنها ندهد. هر سال در روز 10 دسامبر در مجمع عمومی سازمان ملل متحد که توسط یونسکو به عنوان روز جهانی حقوق بشر نامگذاری شده است، به مناسبت تصویب پیمان بین المللی حقوق بشر نشستی برگزار می شود. این روز یادآور مفاد این پیمان نامه است که حقوق بنیادین بشر در حوزه‌های مدنی، فرهنگی، اقتصادی، سیاسی و اجتماعی را با نام اعلامیه حقوق بشر مشخص کرده است. عرفان کیهانی حلقه با طرح موضوعیت تن واحده انسان گامی در تبیین و تأکید بر حقوق انسانها صرف نظر از قومیت، ملیت، جنسیت و غیره برداشته است و بر اساس دکترین اینتر یونیورسالیسم مطرح شده در این مکتب با توجه به کرامت انسان و بررسی جایگاه انسان در هستی و اصل اجتناب از بردهداری، حکومت انسان بر انسان را باطل دانسته و صرفاً اداره امور جوامع مختلف از مملکتی گرفته تا بخش‌های خصوصی یک جامعه را صرفاً به شکل یک هیئت مدیره به رسمیت می‌شناسد. در این راستا نفی و مذموم دانستن حکومت انسان بر انسان به عنوان یکی از موارد الحاقی به اعلامیه حقوق بشر در جهت ارتقاء خواستهای حقوق انسان را به جامعه جهانی پیشنهاد داده است که فقدان این مورد عامل شکلگیری انواع مختلف بردهداری چه سنتی، سیاسی و یا مدرن شده است. ولی وقتی شما راجع به حقوق بشر فعالیت میکنید همه چی توش مستتره و یکی از چیزهایی که واقعا به درد بشر میخوره اینه که به حقوق بشر بپردازه و به اون برسه و در واقع همه انسان ها بتونن به حقوق خودشون واقف بشن و بدونن کجا داره حقوق بشر نقض میشه. با توجه به اینکه اصول اعلامیه جهانی حقوق بشر سازمان ملل متحد تنها سندی مکتوب از حقوق شناخته شده بشری است و به لحاظ قضایی و حقوق ملل الزام آور نیست، ضروری است که حمایت از آزادی‌ها، برابری‌ها و حقوق مدنی به یک مسئولیت جهانی تبدیل شود تا این مهمترین سند بشری که سنگ محکی است در تاریخ از ایده به اجرا درآید و برای بسیاری از کشورها الگویی در تدوین قانون اساسی ملی آنها باشد. خوشبختانه جامعه بین الملل در سطح جهانی توانسته است در سال 1993 گامی مهم برای فشار عملی بر ناقضان حقوق بشر بردارد و با توجه به اینکه حقوق بشر حقوقی جهان شمول است، حفاظت از این حقوق را وظیفه قانونی جامعه بین الملل اعلام کرده است. در نتیجه میتوان در سراسر جهان کسانی که حقوق بشر را نادیده میگیرند مجازات کرد و در آن میان این بهانه که در امور داخلی کشوری دخالت شده است پذیرفتنی نیست. بنابر گزارش عفو بین الملل، تقریباً 25 کشور به طور مداوم حقوق بشر را نقض و قوانین آزادی بیان را محدود می‌کنند.
یکی از این کشورها ایران تحت حاکمیت جمهوری اسلامی است که بیش از 4 دهه با ارتکاب بزرگترین جنایات ضد بشری و به اسارت گرفتن بیش از 75 میلیون ایرانی ناقض آشکار حقوق بشر است. حاکمان دیکتاتور آن می‌دانند که اگر انسان‌ها حقوق خود را بشناسند، می‌توانند برای برخوردار شدن از آن حقوق مبارزه کنند و حکومتشان سرنگون خواهد شد. همینک در جهان انسان‌ها علاوه بر اینکه به دلیل فقر، نابرابری‌های اجتماعی یا جنگ‌های داخلی نمی‌توانند از حقوق انسانی خود بهره‌مند شوند، با تبعیض جنسیتی، نژادی و اعتقادی نیز به خصوص در کشورهای توسعه نیافته دست به گریبانند. هنوز 1.5 میلیارد از انسان‌های این کره خاکی در فقر زندگی می‌کنند و هر روز 100,000 انسان بر اثر گرسنگی می‌میرند. به گزارش سازمان ملل بیش از 50% جمعیت جهان در کشورهای در حال توسعه از حقوق اولیه مانند بهداشت و تحصیل محرومند. یونسکو نیز تعداد افرادی را که در جهان از آموزش ابتدایی محروم هستند 1 میلیارد نفر اعلام کرده است. سازمان صلح طاهری ضمن گرامی داشته این روز مهم و گرامی داشته خاطر تمام آنانی که در راه احقاق حقوق انسانها تمام تلاش خیش را مبذول می‌دارند، خود نیز بر اساس اهداف متعالی در جهت آگاهی و نجات بشر تمام تلاشش را برای گسترش معرفت طلبی می کند تا حق طلبی، عدالت خواهی و ظلم ستیزی ناشی از آن ما را به سرمنزل مقصود برساند.